با درود خدمت شما بزرگواران. در مورد بحران دریای سرخ و حوثی‌ها خواستم به طور خلاصه مطالبی رو که طی این چند ماه خدمت شما عرض کردیم مرور کنیم که برای خیلی از دوستان هم سوال پیش اومده و به چند نکته اشاره کنیم و اصلا ببینیم حوثی‌ها چه ارتباطی با پاکستان دارن، امریکا انگلیس چرا اومدن و تحلیلی نسبت به این بازی‌هایی که در حال انجام هست خدمتتون ارائه کنیم. همونطور که در برنامه قبل گفتیم، حوثی‌ها یکی از ابزارهای گلوبالیسم جهانی هستند و بعد از روی کار اومدن جو بایدن حوثی‌ها از لیست تحریم‌ها در اومدن و بعد از اون چندین 5-6 سالی که با عربستان جنگیدن به واسطه خارج شدن از لیست تحریم‌ها یک جان تازه‌ای گرفتن، ولی خب در ظاهر حوثی‌ها رو به جمهوری اسلامی منتسب کردن. یعنی حتی من در یک پلن بزرگتر حزب الله و حماس رو هم جزو بازیگران نمیدونم که جمهوری اسلامی روی اعمالشون مخصوصا بعد از ترور سلیمانی دخل و تصرفی داشته باشه. ولی خب بازی یه مقدار از این که داریم میبینیم گسترده تره. وارد مسائل دریای سرخ و تنگه بابالمندب میشیم با حمله حوثی‌ها و بر صورت اون تنش‌هایی که ایجاد کردن. یک تورم جهانی به دنیا دیکته شد و عبور و مرور با بالا رفتن حق بیمه و ترانزیت تقریبا بین 20 تا 25% گرون شد و با قول یکی از دوستای ما حتی تو خرید شامپو و صابون که ما تو آلمان یا سوئد هم می‌خریدیم تأثیر گذاشته. علاوه بر اون چرخه انتقال کالاها با مدت زمان بیشتری در حال به قول معروف شکل گیریه و این یک فشار مضاعفی رو به مصرف کننده در داخل اروپا میاره. یعنی ما اگر ببینیم دو بعد این قضیه رو ببینیم، یه بعدش مصرف کننده های اروپایی، مصر که به حال حق ترانزیت میگیره و چینه. چین مهمترین المانی هستش که در اینجا باید بهش بپردازیم. چین علاوه بر این که بزرگترین صادرکننده کالا به اروپا هست و اکثریت ترانزیت کالاش از تنگه بابالمندب و دریای سرخ و از آنجا به دریای مدیترانه میره، با داشتن نیروی نظامی در جیبوتی عملاً نتوانست امنیت دریایی رو تأمین کنه و بعد از اینکه پلن ها شکل گرفت دیدیم که امریکا و انگلستانی که از اتحادیه اروپا جدا شدن، برای اینکه حوثی‌ها رو کنترل کنن شروع کردن بمباران کردن. حالا چه تأثیری رو بازی چین میذاره؟ چین طی 1-2 سال گذشته با بحران‌های بسیاری دست پنجه نرم میکنه. یکی از اون بحران‌های اقتصادیه. امروز اگر اخبار رو مرور کنیم متوجه میشین چین دچار رکود تورمی شده که این رو در یک مبحث دیگه در مورد اقتصاد که به ایران هم مربوط هست در موردش صحبت خواهیم کرد. در رکود تورمی، این هر کشوری که دچار رکود تورمی شده باشه و نهایتاً امسال و 2-3 ماهه که چین وارد تورم کاهشی شده، یعنی تورم در حال کاهش پیدا کردن، تورم روی کالاها. مردم چین دیگه خرید نمی‌کنن به خاطر اولا گرون شدن کالاهای اساسی و اینکه دیگه انگیزه‌ای ندارن به واسطه این دنیای مجازی که به وجود اومده و تورم کاهشی باعث شده که چین نیازمند این باشه که کالا صادر کنه و این تورم خودش رو و این کالاهای خودش رو به خارج صادر کنه. یکی از المان‌های صادرات هم ترانزیته و اگر نگاه کنیم مسیرهای ترانزیتو می‌بینیم یکی از شریان‌های اصلیش تنگه بابالمندبه. علاوه بر اون ناامنی در این تنگه باعث میشه که خیلی از مشتری‌ها به سمت چین نرن چون قیمت اقتصادیش مرغوم به صرفه نمیشه و این در رأس پروژه‌ای هستش که قبلا هم در موردش صحبت کردیم. اقتصاد جهانی در حال از هم پاچیدن است و اقتصاد به سمت لوکال بیزنس ها هدایت میشه. یعنی تمام کشورها تلاش خواهند کرد که خیلی از محصولاتشون رو برخلاف چندین دهه گذشته که برای ارزان بودن در کشورهای مختلف تولید میکردن و علل خصوص جنوب شرق آسیا و چین، الان به واسطه این بازی‌ها برای اینکه مصرف کم بشه و اولا مقداری وابستگی‌های بر صورت اقتصادیشون نسبت به کم بشه، این بازی‌ها شروع شده. برای همین در چین هم
خیلی از کسانی که با ایدئولوژی حزب کمونیست به چین بزرگ شدن باور نمیتونن بکنن که اون خوراکی که بهشون دادن که قرار چین ابرقدرت اقتصادی جهان بشه، چین یک قدرت اقتصادی و از این حرفا، یعنی عملا چین در دهه‌های آینده یا حتی سالهای آینده صادر کننده تورم و فقر هست و میبینیم که با این فشارها مجبور شده بیاد در بازی‌های سیاسی دخالت کنه و حالا داریم میبینیم این با این فشارهای سیاسی که به چین میاد مجبور میشه که وارد جنگ تایوان هم بشه. برای همین تنگه حوثی ها یکی از المان هایی هستن که به اسم اسرائیل مقابله با اسرائیل شروع کردن و حتی ما خبرهایی رو داریم از کسانی که در میدان هستن، ما میگویند که حتی اینا حوثی ها نیستن، یه سری از ارکان‌های خصوصی وابسته به کشورهای انگلستان و آمریکا هستن که هدفمند کشتی‌ها رو به حال هدف قرار میدن و این فشار مضاعف و یه جنگ اقتصادی که میون امریکا و چین هست رو به مراتب زیادتر میکنه. برای همین امریکا و انگلستان وارد منطقه شدن که دیگر کشورها اجازه پیدا نکنن، چون عملاً حوثی‌ها آنقدر گروه قدرتمندی نیستن که بخوام براش لشکر کشی کنن و ائتلاف تشکیل بدن، ولی خب آوردن چنین ائتلاف یعنی اشراف اطلاعاتی به اون منطقه‌ای که میگم برای چین حائز اهمیت هستش. و در مورد پاکستان و ناامنی‌های پاکستان هم یک تحلیلی به این صورت میشه ارائه دادش که اگر به یاد داشته باشیم بعد از روی کار اومدن جو بایدن به صورت اتفاقی و خیلی سریع از افغانستان خارج شد. همه فکر می‌کردن جو بایدن ترسیده و امثال ترامپ شروع کردن به برشا تحقیق کردن بایدن، ولی خب واقعیت این بودش که چین از امنیتی که امریکا در افغانستان ایجاد کرده بود بهره مند شده بود و تلاش کردش که اون کمربند اقتصادی خودش رو به عنوان راه ابریشم بکشه و در این امنیتی که ایجاد کرده بود یک سرمایه‌گذاری کلان چینی‌ها در پاکستان کرده بودند و به صورت زمینی خط ریلی ایجاد کرده بودند که چین رو به واسطه پاکستان به دریای عمان میرسونه. و این به چه منزله بود؟ خرید سوخت. به حال چین بزرگترین مصرف کننده انرژی در سطح جهان هست. باعث می‌شدش که خرید سوخت علاوه بر اینکه هزینه کمتری داشته باشه، مدت زمان کمتری به مصرف کننده در چین تولید کننده در چین برسه، اون تنگه هایی که در دریای چین و اون مناطق تحت مناقشه با امریکایی ها در به حال جنگ نیابتی هستن رو دور بزنه. اگر شما به نقشه چین نگاه کنید متوجه میشین که تمام ورودی های چین مخصوصا به بندرهای شانگهای عملا توسط ناوهای امریکایی و کشورهایی که به حال متحد امریکا هستن احاطه شده و چین برای عبور مرورش نیازمند به عبور از برشاد این تنگه هایی هستش که توسط امریکا کنترل میشه. از طرف دیگه هم یک تنگه دیگه هم هستش که در اقیانوس هند توسط هند کنترل میشه که به هر صورت هند هم یکی از متحدان امریکا هست. با ناامن شدن پاکستان که دیدیم بعد از بر صورت روی کار اومدن طالبان تا به امروز نزدیک به 2 نخست وزیر عمران خان و خانواده شریف، اسم کوچیکش یادم رفت، عملا رأس کار اومدن و دولت‌ها ناپایدار شدن و در این ناامنی خیلی از به هر صورت کارشناسان و مهندسان چینی کشته میشن و ناامن شدن این با به حال این منطقه باعث خواهد شدش که چین نتواند به هر صورت اون رشد اقتصادی رو که مطلوبش هست برای اینکه از قافله عقب نمونه رو انجام بده و اون سرمایه گذاری که به عنوان یک کمربند، یک جاده تقریبا در اکثر کشورها کشیده عملاً ورشکسته شده. این رو حالا در موضوعات دیگه در موردش صحبت خواهیم کرد. و این جدالی که به نظر من در پاکستان رخ داد میون سپاه و پاکستان یک بدبستانی بودش که به هر صورت تلاش شد که اون منطقه رو ناامن کنن. برسا ناامنی در اون منطقه به نفع هند هست. هند به واسطه کریدور شمال به جنوب میتونه نقش موثرتری رو داشته باشه و سرمایه‌گذاری‌های کلان شرکت‌های امریکایی در هند و روابط خوبی که هند با کشورهای به صورت نزدیک همسایه چین داره باعث خواهد شد که چین رو هر روز ضعیف‌تر کنه. به هر صورت این یک توضیح کوتاهی بود در مورد حوثی‌ها و مناقشات تنگه باب المندب و مطمئناً در تاریخ خواهند نوشت که حتی خیلی از کشتی‌ها رو به اسم جمهوری اسلامی، به اسم حوثی‌ها توسط
ارتش خصوصی که امریکا و انگلیس به منطقه فرستادن هدف قرار دادن، چون به هر صورت در رأس کلان، همونطور که قبلا هم گفتیم، بازی باید عوض بشه و این تورم جهانی کمک خواهد کردش که نظم نوینی که قراره به هر صورت از سال 2030 وارد فاز دومش بشیم سریعتر شکل بگیره و این تورم یکی از عواملش هست. یعنی شما اگر دقت کنید برای تغییر هر نظمی که در قدیم بوده، وقتی بخوان به حال آپدیتش کنن، تورم جهانی به واسطه اپیدمی، جنگ ایجاد میکنن. در صورت الان گرانی نفت و ترانزیت باعث شده که این تورم ایجاد شه. این بازی از 2020 آغاز شد و داریم میبینیم با مناقشاتی که در منطقه هم رخ دادن، دارن بازی ها، یعنی اون لگویی که قبلا چینده بودن رو به هم میزنن و منطقه داره به سمت و سوی دیگری خواهد رفت. هر چقدر که خاورمیانه داره به سمت ثبات میره، خالی از گروه های افراطی میشه، خواهیم دید در کشورهای اروپایی و غرب جنبش های راست و افراطی گرایی بیشتر خواهد شد و این یک لگویی بودش که در حال ساختنش هستن و با این سرمایه‌گذاری که شرکت‌های مثل اینتل در اسرائیل کرد و هزینه به هر صورت چند میلیارد دلاری که عربستان در طرح‌های به هر صورت مثل نئوم انجام داده، باعث خواهد شدش که خاورمیانه رنگ و روی عوض بشه. یعنی الان هم می‌بینیم که امارات واقعا یکی از کشورهای پیشتاز در زمینه تکنولوژی شده تو منطقه و به هر صورت این منطقه نیاز به ثبات داره. حالا این نظم به این صورت خواهد رفت که به هر صورت ما که داریم به سمت دنیا و استعمار دیجیتالی حرکت می‌کنیم، در این نظم باید مردم به هر صورت کشورهای اروپایی که به هر صورت از نظر سواد سیاسی و بینششون مقداری از مردم آسیا، خاورمیانه و آفریقا بالاتر هستن تضعیف بشن، قشر متوسط اونجا هم تضعیف بشه با آوردن تفکراتی مثل راست افراطی که در ایتالیا می‌بینیم هست، در مجارستان هست و به هر صورت تفکراتی که اگه بخوایم مثالش رو بزنیم مثل ترامپ هست، باعث خواهد شد که قشر متوسط تضعیف بشه و با ورود پناهندگان و نیروی کار تلاش خواهند کرد که مقداری از این به هر صورت نظم جدیدی که در اقتصاد جهانی شکل گرفته رو بهبود بهش ببخشن. شما باید ببینید که به هر صورت الان این قانون جدیدی که مثلا در آلمان هم تصویب شد، وارد شدن پناهنده ها به عنوان نیروهای کار و متخصص بسیار آسان شد و کسانی که قبلا پناهنده بودن و نون مفت می‌خوردن از دولت می‌گرفتن دارن اخراج می‌کنن. برای همین اقتصاد برعکس که چند سال پیش جهانی شده بود، الان داره میاد لوکالی میشه. یعنی کشورها به عنوان چند ایالت کنار هم دیگه جمع میشن به هر صورت و باید مایحتاجشون رو خودشون تولید کنن و یواش یواش این از اول از اقتصاد جهانی میشه لوکال، بعد یواش یواش کم و کمتر میشه که تا برسیم به سال 2050 که به هر صورت اینها هدف گذاری کردن برای کنترل گرمایش زمین.